در این جلسه آموزش ترسیم نرده به صورت پلیس آن استر داریم. پس تا انتها ویدیو رو ببینید. سلام دوستان، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آریکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب خودتون رو هنوز سابسکرایب نکردید، بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن تا اکتیو کن که هیچ آموزشی رو از دست ندید. بچه‌ها در این جلسه ما میخوایم نرده رو به صورت پلیس آن استر ترسیم کنیم و در انتها قرار نکته مهمی رو بهتون بگم. پس تا انتها ویدیو رو ببینید. بدون معطلی وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. اینجا یه پله ال شیپ براتون ترسیم کردم از قبل، چون دیگه پله ها رو کامل آموزش دادم. مطمئناً با این 16 جلسه‌ای که گذروندین مطمئناً تسلط کافی بر روی ترسیم پله دارید. دیگه نمیخواستم وقتمون گرفته بشه. بچه‌ها برای ترسیم نرده بر روی پله به این صورت عمل میکنیم. وارد 3D میشیم. از قسمت ریلینگ پولدار منو رو باز میکنیم. رمپ ها که هنوز آموزش ندادم، پس آموزش نرده برای رمپ ها رو میذاریم برای قسمت آموزش رمپ ها. پلیس آن استی رو میزنم. اینجا بعد از اینکه پلیس آن استی رو زدیم، از اینجا میتونیم نرده مورد نظرمون رو انتخاب کنیم از قسمت پراپرتیز. همچنین از اینجا نکته‌ای که باید در نظر داشته باشیم، میتونیم بگیم که نردمون روی استرینگر قرار بگیره یا روی تریتس. خب من استرینگر اصلا ندارم، پس میذارم رو همین تریتس باشه، یعنی بر روی کف پله هامون ترسیم شه. و فقط کافیه بعد از اینکه تنظیمات لازم رو انجام دادید پله رو انتخاب کنید. میبینید که به راحتی نرده ها در دو طرف پله ترسیم شد که شما میتونید وقتی که نرده در حالت انتخابه بهش offset from pass بدید. الان خودش یه offset 200 حدوداً بهش داده. بچه وقتی offset مثبت بهش میدیم یعنی که به سمت داخل پله حرکت کنه. ببینید اینجا من یه 500 بدم. ببینید جفت نرده ها به سمت داخل و حرکت کردن. ولی 500 خوب زیاده. من عددی دادم که به وضوح در رویت قابل مشاهده باشه. و همچنین شما میتونید عدد منفی بدین، هرچند که اینجا کارایی نداره. بهتره که شما بدونید که از عدد منفی هم میشه در offset from pass استفاده کرد، یعنی نرده ها به سمت خارج پله میره. کنترل زی میزنم، یه کنترل زی دیگه میزنم. خب اگر ما پله‌ای داشته باشیم و بخوایم به صورت اسکیش بر روی این پله نرده ترسیم کنیم، چی کار باید بکنیم؟ برای ترسیم نرده به صورت اسکیش بر روی پله هم میتونیم وارد لول 1 بشیم، هم لول 2. هر کدوم که راحت تر بودید مشکلی نداره. از پیک لاین استفاده کنید. نرده مورد نظرتون رو انتخاب کنید و کافیه که پیک کنید. اولین نکته‌ای که در حالت اسکچ وجود داره اینه که شما نمیتونید دو طرف پله رو به صورت اسکچ با همدیگه ترسیم کنید. هر طرف رو باید به صورت جداگانه ترسیم کنیم. خب من این طرف رو ترسیم کردم، فینیش رو میزنم و دوباره میرم ریلینگ رو میزنم، پیک رو بر میدارم و دوباره پیک میکنم و در طرف دوم هم نرده ترسیم میکنم و فینیش میزنم. حالا وارد 3D میشیم. خب یه مشکل داریم ما اینجا. نکته بعدی که در ترسیم اسکچ وجود داره اینه که وقتی شما نرده رو ترسیم میکنین بر روی لول هاست میشه. نرده رو انتخاب کنید و از تب مودیفای پنل تولز پیک نیو هاست رو بزنید و یه هاست جدید بهش بدید. هاست جدیدمون همین پله است دیگه. میخوایم بر روی پله قرار بگیره. میبینید که نرده در جای درستش قرار میگیره.
و برای نرده های سمت دیگر پله هم همین کارو میکنیم. نرده ها رو انتخاب میکنیم، پیک نیو هاست رو میزنیم و پله رو انتخاب میکنیم و نرده در جای درست قرار میگیره. نکته بعدی که اینجا وجود داره در حالت ترسیم نرده به صورت اسکچ بر روی پله، هر کدوم از نرده هایی که بر روی پله ترسیم کردین رو به صورت جداگانه انتخاب کنین و بهش آفست فرام پس بدید. جفتش رو نمیتونید انتخاب کنید با هم، به خاطر اینکه هر کدومشون فامیلی جدا هستش. و دومین دلیلش اینه که نسبت به استیرتون، نسبت به پله این آفست داده نمیشه، بلکه نسبت به مسیر ترسیم نرده این آفست رو میدید. یه نکته مهمی میخوام اینجا بهتون بگم. وقتی شما نرده رو بر اساس place on a stair ترسیم میکنید، یعنی مسیرتون مسیر پله است، مسیر حرکت پله است. شما جداگانه پس جدایی ترسیم نمی کنین، مسیر جدایی ترسیم نمی کنین. و همچنین این که دو طرف پله نرده هاش یه فامیلی هستن و به همدیگه کانکتن و دوتاشون رو با همدیگه میتونین تغییر بدید و هیچ مشکلی ایجاد نمیشه. مثلا من الان 500 میدم، ببینین جفتشون با همدیگه به سمت داخل میان و اگر من الان بیام عدد منفی بدم روی جفتشون اعمال میشه. خب برگردونم سر جاش. یه دونه دیگه. هرچند که به صورت جداگانم شما میتونید بهشون offset from پس بدید، هیچ مشکلی نداره، بر روی یه دونشون اعمال میشه. ولی جفتشون هم که با هم دیگه بگیرید باز هم مشکلی پیش نمیاد. میتونید جفتشون رو هم به یک اندازه بهش offset from پس بدید، چون مسیر اصلی این نرده ها مسیر حرکت پله هست. ولی وقتی که شما میاین نرده ها رو به صورت اسکچ ترسیم میکنین، مسیرتون میشه مسیری که خودتون ترسیم کردید. مسیرتون مسیر حرکت پله نمیشه. به خاطر همین وقتی که میخواین آفست فرام پس بدید، یعنی آفستتون نسبت به مسیریه که خودتون ترسیم کردین. اگر نرده رو انتخاب کنم و بهش عدد منفی بدم، اینجا میاد به سمت داخل. اینجا 3 سانت دادم بهش، ببینید اومد به سمت داخل، منفی 3 سانت. ولی این یکی ساید پله نرده هاش به صورت مخالف این عمل میکنه. باید حتما عدد مثبت بدیم که به سمت داخل بیان. مثلا مثبت 3 سانت بهش میدیم، ببینید به سمت داخل اومد. پس این رو در نظر بگیرید که این دوتا الیمنت های جدا هستن و مسیرشون مسیریه که ما براشون ترسیم کردیم. پس باید به صورت جداگانه بهشون offset from پس بدیم. شما اگر از گزینه place on a stair استفاده کنید، فقط در دو طرف خارجی پله میتونید نرده ترسیم کنید. ولی اگر بخوایم در جای غیر از دو سمت پله نرده ترسیم کنیم، این پله‌ای که من براتون آماده کردم، میخواین در وسطش محل رفت و آمد رو، رفت و آمد بالا و پایین رو از همدیگه جدا کنید. کافیه که از دراینگ استفاده کنید. شما نمیتونید از place on a stair استفاده کنید. پس باید از اسکچ فست استفاده کنید. اوکی، وارد لول 1 میشیم و جایی که میخوایم نردمون رو قرار بدیم، مسیرمون رو میکشیم. شما هر جای این پله که بخواید میتونید نرده ترسیم کنید. خب از پایین به بالا ترسیم میکنیم، اسکیپ میزنیم، فینیش رو میزنیم، وارد 3D میشیم. همطور که میبینید روی لول 1 هاست شده. نرده رو انتخاب میکنیم، پیک نیو هاست رو میزنیم، پله رو پیک میکنیم و نرده در جای درستش هاست میشه. شما هر جایی که بخواید با هر مدلی که بخواید میتونید نرده رو ترسیم کنید. اگر الان وارد لول 1 بشین، شما میخواید یه نرده نصب کنید اینجا که حالت آرک داره. مثلا میگین از اینجا به اینجا و نردتون رو
ترسیم میکنید، فینیش میزنید. بریم تو 3D. این نرده رو پاک کنم. اوکی. شما وقتی آرکتون رو انتخاب میکنید، نردتون رو انتخاب کنید، پیک نیو هاست رو بزنید، به راحتی بر روی پله هاست میشه بدون هیچ مشکلی. مورد دیگه ای که اینجا میتونم بهش اشاره کنم اینه که وقتی که شما نرده رو انتخاب میکنید از قسمت پراپرتیز، هر مدل نرده ای که میخواین میتونید بهش بدید و نردتون رو عوض کنید. ببینید هر کدوم از این نرده ها که بخواید میتونید بهش بدید و عوضش کنید. یه جلسه دیگه از جلسات آموزشی نرم افزار رویت رو با هم گذروندیم. در این جلسه آموزش دادم که چطوری نرده رو به صورت Place on Ester ترسیم کنید. همچنین نکات بسیار مهمی رو گفتم که در طول ترسیم نرده حتما باید رعایت کنید تا بدون ارور و مشکلی نرده هاتون رو بر روی پله ها ترسیم کنید. نکته‌ای که در انتها میخواستم بهتون بگم اینه که شما وقتی که از گزینه Place on Ester and Ramp برای ترسیم نرده استفاده میکنید، فقط میتونید نرده هاتون رو بر روی پله و یا اینکه رمپ ترسیم کنید و بر روی المنت های دیگه قابل ترسیم نیست. پس این نکته رو حتما در نظر داشته باشید. خب دوستان، اگر این آموزش براتون مفید بود لایک کنید، اگر مشکلی داشتید برای من کامنت کنید، حتما پاسخگو هستم. و همچنین این ویدیو رو برای دوستان مهندستون شیر کنین. تمرین فراموش نشه. برای تسلط بر روی نرم افزار رویت حتما باید تمرین داشته باشید. نرده های متفاوت ترسیم کنین تا این مطالب در ذهنتون نهادینه بشه. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.